سلام دوستای قشنگم، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز اومدم بافت کفی مربع و سبد مربع با کفی بافتنی رو بهتون یاد بدم. میخوام از 0 تا 100 رو بهتون یاد بدم که خیلی آسون و راحت و سریع بافته میشه. به راحتی آب خوردن میتونید خودتون یه سبد مربع ببافید بدون اینکه به کفی چوبی نیاز داشته باشید. پس با هم همراه باشید. برای بافت این سبد حدود 400 گرم نخ تریکو استفاده شد و اومدم کل بافتم رو به جز رج اول دیواره که میخواستم از حلقه پشتی بگیرم با قلاب شماره 7 انجام دادم. رج اول دیواره رو چون میخواستم از حلقه پشتی بگیرم با قلاب شماره 5 انجام دادم. در کل مناسب ترین قلاب برای بافت دیواره سبد قلاب شماره 6 هست، چون من 6 ندارم. معمولا با 7 همه بافت هامو انجام میدم، حالا چه کیف، پادری یا دیواره سبد رو. پس میتونید یا از 6 یا از 7 استفاده کنید. بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. خب دوستای گلم، با حلقه جادویی شروع میکنیم. نخمون رو میندازیم کف دستمون به این صورت و این نخو از روی 3 تا انگشتمون رد میکنیم. این نخ زیریه رو قلاب میبریم زیرش و این نخ بالاییه رو میگیریم میاریمش. حالا میایم یه دونه زنجیره میزنیم و میایم توی این حلقه جادوییمون 8 تا پای کوتاه میزنیم. نخ میگیریم از داخل حلقه، دوباره نخ میگیریم، دوتا رو یکی میکنیم. به همین صورت ادامه میدیم و پای کوتاه میزنیم. لازم نیست که پای کوتاه ها رو سفت بزنید، چون بعداً کارتون برای گندمی زدن سخت میشه. این 4 تا ادامه میدم تا بشه 8 تا پای کوتاه. تا اینجا 7 تا پای کوتاه زدم. یه دونه دیگه هم میزنم داخل حلقم. حالا این نخ کوتاه رو میکشمش تا این حلقم کاملا بسته بشه. به این صورت 8 اومدیم پای کوتاه زدیم. حالا میخوایم اتصال بزنیم. قلابمون از اینجا در میاریم، میریم از پشت اولین گیس بافتی که داریم، گیس بافت اولین پای کوتاهمون. ببینید اون زنجیره‌ای که زده بودیم اینو کارش نداریم، میریم زیر گیس بافت اولین پایمون از پشت این گیس بافته. این حلقه نخمو میگیرم میارمش، میکشم به پشت این گیس بافته به این صورت. حالا میرم توی اولین پایه‌ای که زده بودم. ببینید این هفتی‌ها میشه پای کوتاه‌های ما. اولین هفتی‌ای که دارم میشه اینجا. ببینید میرم از داخل این هفتیه به این شکل. از داخل این هفتیه یه نخ میگیرم میارم، این حلقه نخ پشتیارم میگیرم به این صورت. حالا میام یه نخ میگیرم و از این دوتا رد میکنم. هم اومدم اولین پایم رو زدم، اولین گندمیم رو زدم، هم اومدم اتصالم رو زدم، اتصال مخفی ما. حالا ببینید اولین دونمون رو یه تکی میبافیم، بعدی رو میایم 3 تا گندمی میبافیم. داخل هفته بعدی پایه بعدی میایم 3 تا گندمی میبافیم. ببینید به این شکل. اینجا 3 تا گندمی میبافیم. از وسط این دونه نخ میگیریم و گندمی میزنیم. الان این شد 2 تا. یه دونه دیگه هم میبافم. این شد 3 تا. پس اولی تک، بعدی 3 تا، دوباره بعدی تو هفته بعدی میام تک میبافم. ببینید هفته بعدی رو میام تک میبافم. بعدی باز میام 3 تا میبافم، یعنی یکی در میون 3 تایی میبافیم. نخ میگیرم، 2 تا رو یکی میکنم. به این شکل. بعدی رو باز تک میبافم.
بعدی رو باز 3 تایی میبافم. به این صورت بعدی دوباره تک، ببینید هفته بعدی اینجا میشه. تک میبافم و آخرین دونه و آخرین هفته‌ای که دارمم میام 3 تا میبافم. آخرین پایم میشه اینجا، آخرین هفتیم. اینو میام داخلش 3 تا پایه میبافم. ببینید الان کفی من به مربع تبدیل شد. ببینید 8 تا پایه داشتیم، یکی در میون اومدیم 3 تایی بافتیم، تکی 3 تایی، تکی 3 تایی، تکی 3 تایی، تکی آخری هم 3 تایی. به این صورت. حالا باز میایم اتصال کارمون رو میزنیم، قلابمون رو از اینجا در میاریم، از پشت اولین گیس بافت. این حلقه نخمو میگیرم میارمش به این شکل. حالا میام یکم نخمو میکشم. حالا میام از داخل گندمی که زیر این نخ تکیه هست، از داخل این گندمی میام یه نخ میگیرم، این حلقه نخ پشتیمم میگیرم، یه نخ میگیرم و از این دوتا رد میکنم. باز اومدم اتصالم رو زدم، اولین دونه گندمیمم زدم. رج قبل اومدیم یکی در میون 3 تایی بافتیم. این رج تعداد تکیه زیادتر میشه، 3 تا تکی 3 تایی، ولی اول رج 2 تا تکی 3 تایی میبافیم که آخر رج یه تکی بیاد اینجا اضافه بشه 3 تا. پس الان این تکی رو بافتیم، اتصالمون رو زدیم، بعدی رم تک میبافیم. این خونه وسطی از این 3 تایی ها رو میایم 3 تا میبافیم، 3 تا گندمی. حالا 3 تای بعدی رو میام تکی میبافیم، گندمی تک، بعدی هم تک، ببینید به خونه وسطی از این 3 تایی ها که رسیدیم میایم 3 تا گندمی میزنیم. باز 3 تای بعدی رو تکی میبافیم، 3 تا گندمی بعدی رو گندمی تک. ببینید بعدی هم تک. باز خونه وسطی از این 3 تایی ها رو 3 تا میبافیم. به همین صورت ادامه میدیم تا آخر رج. پس در کل شد به چه صورت؟ همه رو تکی به جز خونه وسطی این 3 تایی ها رو
که توی گوشه ها زده بودیم 3 تایی میبافیم. به این صورت تا آخر ادامه میدیم. دوستای گلم من این رج رو تموم کردم. ببینید 3 تا در کل شد 3 تا تکی و گوشه ها هم که 3 تا. توی خونه وسطی از 3 تایی اومدیم باز 3 تا دونه بافتیم. در کل به این صورته که هر رج به تعداد تکی ها 2 تا اضافه میشه. یعنی رج اول یه دونه تکی داشتیم، رج بعدش شد 3 تا تکی، رج بعدش میشه 5 تا تکی، رج بعدش میشه 7 تا تکی. به این صورت 2 تا اضافه میشه. پس اینم به این صورت شد. این گوشه هم که شد 3 تا، آخرین دونه هم که شد تکی. قلابمو از اینجا در میارم، باز میام اتصال کارمو میزنم، از پشت این اولین گیس بافتم. به این صورت ببینید آخرین دونه رو که تکی بافتیم الان شد 3 تا تکی کنار هم دیگه. میایم از داخل گندمی که زیر این نخ تکیه هست میریم و اتصال کارمون رو میزنیم. نخ میگیریم. این حلقه نخ پشتیمون هم میگیریم به این صورت و میایم از هر دو رد میکنیم. اتصالمون رو میزنیم. باز اولین دونه گندمیمون هم میزنیم. خب الان اینجا تکه، باز تکی میبافیم به همین صورت تا برسیم به دونه وسطی از این 3 تاییه که بیایم دوباره 3 تا ببافیم. پس توی این رج تکیامون میشه 5 تا. اول رج اینجا ببینید اینجا 3 تا داریم، آخر رج 2 تا اینجا اضافه میشه 5 تا اینجا. پس فقط اول رج اینجا 3 تا تکی میبافیم. خونه وسطی از این 3 تایی ها رو میایم 3 تا گندمی میزنیم. به این شکل ببینید اینجا 3 تایی بافتم، باز همینجوری تکی میبافم تا برسم به این 3 تایی خونه وسطیشو بیام 3 تا ببافم. به همین شکل به تکی بافتن فعلا ادامه میدم. گندمی میزنم. بچه ها هر رج که میبافین این کفیتون رو صاف کنید، بهش حالت بدید، صافش کنید، قشنگ حالت خودش رو بگیره و همینجوری رهاش نکنید. چه بافت کفی چه بافت سبد سعی کنید قشنگ با دست بهش حالت بدید. ببینید الان باز رسیدیم به این 3 تاییه. اولی رو تک میبافم، خونه وسطی از 3 تایی ها رو 3 تا میبافم، و باز بقیه رو تک میبافم تا برسم به گوشه کارم. ببینید باز تکی میبافیم. این گوشه که رسیدیم به 3 تاییه خونه وسطیشو 3 تا میبافیم، باز تکی میبافیم. این گوشه آخریمون هم که رسیدیم خونه وسطی از این 3 تاییه رو 3 تا میبافیم و این 2 تا هم که میشه تک. اینو دیگه ادامه بدید تا این رجمون هم بافته بشه. دوستای گلم من اون رج رو تموم کردم، اومدم اتصال مخفیمم زدم و اولین دونه گندمیمو. رج قبل 5 تا تکی داشتیم و این رج میشه 7 تا تکی. البته اول رج 7 تا کامل نیست، بعد این تکی ها بهش اضافه میشه و 7 تا کامل میشه. یا اصلا اگه نمیخواد بشماریدم هیچ موردی نداره، فقط شما تکی ببافید. به این 3 تایی ها گوشه که رسیدید خونه وسطی رو 3 تا ببافید. همین، بقیه رو دیگه تک میبافید.
به این صورت میایم تکی میبافیم تا برسیم به این ستاییه. اولیشو تک میبافیم، خونه وسطیشو ستایی. همینو مواظب باشید و حواستون باشه کافیه. سه تا بافتم. بقیه رو دوباره تک به همون منوال رجای قبل میایم میبافیم. ببینید دیگه همه اینا رو تک میبافیم. به همین شکل همه اینا رو تک میبافیم تا برسیم به گوشه خونه وسطی از این سه تا. اینا رو ستایی میبافیم. باز اینجا رو ستایی میبافیم، اینجا رو ستایی میبافیم، بقیه رو دیگه همه رو تک میبافیم. این رجم کامل کنید. دیگه این رج آخر کفی هست. اگه خواستین بیشتر از اینم ادامه بدید باز به همین منوال هست. هر رج تعداد تکیه اضافه میشه و گوشه ها تکرار هست. 3 تا توی 4 گوشه کار میبافیم. دوستای گلم من بافت این رجم هم تموم کردم. دیدید که خیلی راحت و سریع اومدیم یه کفی مربع بافتیم. دوستان دیگه تا آخرین رجی که دوست داشتین این کفی رو ادامه میدین و آخرین پایه رو که زدیم میایم نخمون رو میچینیمش. میایم نخمون رو از اینجا میکشیم بیرون. بچه ها ببینید کامل کفیتون رو بکشید که صاف باشه. میام از پشت این گیس بافت اولی این حلقه نخم رو میگیرم میارم و از داخل این گیس بافته هم میام ردش میکنم. این آخره هم کامل حالت گیس بافتی درست میکنم. حالا میام بقیه نخم رو بین این نخا پنهون میکنم. نخم رو میچینم. میریم برای بافت دیواره. حالا ببینید دوستان برای بافت دیواره این قسمتی هست که پای کوتاهامون به رو هست. این زیر قرار میگیره و این قسمت داخل کارمونه. ما قسمت داخل کارمون رو میاریم میخوایم از این قسمت ببافیم. این قسمت زیر کارمون قرار میگیره. حالا میایم یا ببینید اینجا گیس بافت داریم. اگه بخوایم کل این گیس بافت زیر کارمون بیفته میایم از این حلقه های پشتیمون نخ میگیریم. حلقه های پشت این گیس بافتا. یا اگه بخوایم فقط یک لبه از این گیس بافت بیفته میایم از این لبه بالایی گیس بافت و این حلقه پشتی نخ میگیریم و پای کوتاه میزنیم. دیگه این سلیقه‌ای هستش. از وسط کارمون رو شروع میکنیم. از هر قسمتی که خواستیم من میام از این حلقه های پشتی نخ میگیرم و میبافم. میام نخمو به صورت دولا اضافه میکنم و یه زنجیره میزنم و حالا میام شروع میکنم به پای کوتاه زدن. از این حلقه های پشت گیس بافتا نخ میگیرم و پای کوتاه میزنم. دوستان دیگه همه رو یه دونه‌ای میبافیم. حتی گوشه ها رو هم دیگه میایم یه دونه‌ای میبافیم چون ما گوشه ها رو توی کفی کار اومدیم دونه اضافه کردیم و دیگه نیازی نیست و اگه اضافه کنیم سبدمون باز میشه. مگر در موارد استثنا که احساس میکنید دیگه سبدتون خیلی جمع شده میتونید فقط رج اول دیواره رو بیاید 2 تا پایه بزنید توی گوشه ها ولی کلا نیازی نیست. من دیگه همه رو یه دونه‌ای پای کوتاه دارم میبافم. به این صورت ادامه میدم.
از این حلقه های پشتی دارم نخ میگیرم و پای کوتاه میزنم. ببینید الان گوشرم زدم اینجوری میشه. به این شکل. این رو دیگه ادامه میدیم تا آخر. دوستان من اومدم رج اول دیوارم رو بافتم، همه رو پای کوتاه زدم و همه رو یه دونه ای از حلقه های پشتی هم زدم و این گیس بافته کامل زیر کارم مونده. حالا میایم اتصال مخفی میزنیم از پشت این گیس بافته اولین پایمون. به این شکل نخ میگیرم. حالا میام از داخل گندمی که زیر این نخ تکیه هست، از داخل این گندمیه یه دونه نخ میگیرم، این حلقه نخ پشتی من میگیرم، یه نخ میگیرم، از این دوتا رد میکنم. به این شکل میام اولین دونه گندمیمو میبافم. دیگه دوستان از این رج به بعد میایم فقط گندمی میبافیم. هر رج و گندمی اتصال مخفی و به همین صورت ادامه میدیم تا ارتفاع سبدمون به حد دلخواهمون برسه. از داخل و از وسط این دونه ها میان گندمی میزنیم و به همین صورت ادامه میدیم. 4-5 ردیف یا دیگه تعداد ردیف دلخواه هست، هر چند تا رجی که خودتون دوست داشتید میایم اینو میبافین گندمیا رو و بعد میایم دیگه کار سبد رو تموم میکنیم. به همین شکل میایم گندم میزنیم. گندمی هم که میدونید از داخل دونه زده میشه، از زیر این گیس بافتا نیست، از داخل این دونه ها. ببینید به این شکل، به این میگن گندمی. گوشه ها رو میزنیم همه رو یه دونه ای. به این شکل. دوستان من این رجم هم تموم کردم. رج دوم دیوارم و به همون صورت میام اتصال مخفیمو میزنم و ادامه میدم به گندم زدن. به همین شکل از داخل این گندمیا نخ میگیرم و دوباره گندم میزنم. من 2-3 رج دیگه این گندمیا رو ادامه میدم، بعد میام سبد رو با هم دورگیری میکنیم. دوستای گلم من اومدم این بافت دیوارم رو ادامه دادم. در کل 5 رج زدم برای دیواره دیگه. دلخواه از تعداد رج ها. آخرین رج رو که بافتیم میام از پشت این گیس بافت اولیه این حلقه نخم رو میگیرم میارمش. حالا میرم از همین قسمت از زیر این نخ تکیه قلاب میبرم داخل این حلقه نخم، یه نخ میگیرم، از اینجا رد میکنم میارم این حلقه نخم رو نگهش میدارم، میرم زیر این گیس بافتا نخ میگیرم و شروع میکنم شلال زدن و دورگیری کردن. از زیر این گیس بافتا نخ میگیرم و از این حلقه رد میکنم. به همین صورت میام ادامه میدم. به همین شکل میام لبه سبدم رو میبافم. یه نکته‌ای که قبلا هم گفتم الانم بهش اشاره کنم این که سبد مربع رو دورگیریش رو خیلی محکم انجام ندین که این گوشه هاش گرد نشه. اصلا خیلی سفت انجام ندید. یه حالت معمولی. اینا دیگه تا آخر ادامه میدیم. سگالم من دورگیری ما تموم کردم. میام نخمو میچینمش و میام از این قسمت
حالت گیس بافتی درست میکنم. به این صورت و میبرم نخم و پشت کار پنهون میکنم. از بین این نخهای داخل سبد. دوستای قشنگم، اینم از آموزش سبد مربع با کفی بافتنی. هر موقع که خواستین یا کفی مربع کفی آماده نداشتین میتونین از این روش استفاده کنین، خودتون یه سبد مربع خیلی خوشگل با کفی بافتنی ببافید. امیدوارم لذت برده باشین از این آموزش. ممنون میشم با لایک ها و نظرات قشنگتون از آموزش حمایت کنید.